سلام، امروز می‌خوایم با همدیگه غذای هندی خیلی خوشمزه درست کنیم. چیکن بریانی یا بریانی مرغ غذای خیلی خوشمزه‌ایه، به روش‌های مختلفی درست میشه. این روشی که امروز من بهتون نشون میدم خیلی روش ساده‌ایه، ولی همونقدر مثل دستورای محلی خوشمزه است. بریم که بهتون نشون بدم چجوری درست کنیم. تو کمک می‌کنی؟ خب مواد اولیه برای درست کردن چیکن بریانی یا مرغ بریانی مرغ هست. مرغ اگه با استخون استفاده کنید مزه بهتری به غذا میده. ادویه اصلیش هم گرام ماسالاست، نمک و فلفل و زردچوبه و پودر فلفل قرمز. ماست ساده لازم داریم، یکم آب لیمو، زنجفیل یا جینجر، سیر، پیاز، نعنا، دارچین و هل و زیره. هر کدوم از این مواد هم نداشتین اشکال نداره، میتونید حذف یا جایگزینش بکنین. یکم شیر اینجا دارم، یکم روغن حیوانی یا گی دارم که اگه بخواین به جاش میتونین از کره یا روغن زیتون استفاده کنین و برنج باسماتی. درست کردنش خیلی ساده است. الان بهتون نشون میدم که چجوری مواد رو با هم مرینیت کنین. خب از این ماستمون نصفشو الان استفاده میکنیم، نصفشو بعدا. همینطور از گرام ماسالا نصفشو الان، نصفشم بعد. زردچوبه و نمک و فلفل و پودر چیلی رو هم الان. یکم سیر و زنجفیل هم توش رنده میکنیم. اینا رو یه هم میزنیم و بعد مرغ رو بهش اضافه میکنیم. مرغ رو بهش اضافه میکنیم و خوب مخلوط. یه قاشق غذاخوری هم بهش آب لیمو میزنیم. خب این موادمون که خوب با هم مخلوط شد باید بذاریم که 1 ساعتی بمونه که مواد قشنگ به خورد مرغ بره و بعد شروع کنیم به پختن. اگه اینو توی یخچال به مدت شب تا صبح نگه دارین مزه خیلی بهتری میگیره. اول یکم روغن گی یا کره یا روغن حیوانی میریزیم توی قابلمه. همون قابلمه رو استفاده کنید که میخواین مرغ و برنج رو توش بپزین. چوب دارچین، یه چند تا هل. اگه هلا رو با چاقو بتونید بشکنید که باز بشه خیلی بهتره. زیره، اگه برگ بو هم داشتید بهش اضافه کنید. پیازم خیلی ریز باید خورد بکنی، هرچی ریزتر باشه بهتره. اگه دوست داشته باشین میتونید یکم هم دوباره بهش سیر اضافه کنیم. یکم شیر اینجا دارم، به جای اینکه زعفرون رو به روش ایرانی دم بیاریم توی شیر داغ مخلوطش میکنیم. نعنای تازه رو یکم خورد میکنیم. خب پیازمون رو باید سرخ بکنیم. پیازمون که نرم شد یکم هم زردچوبه بهش اضافه میکنیم، خیلی کم. خب یکم از پیاز رو برمیداریم.
و مرغ رو بهش اضافه میکنیم. مرغمون که خوب تفت خورد در قابلمه رو میذاریم، شعله‌ش رو میذاریم متوسط رو به کم و میذاریم که مرغمون خوب بپزه. مرغ رو نمیخوایم خیلی بپزه، همون که در مرز پخت قرار گرفت کافیه، چون بعدا میخوایم با برنج دوباره بذاریم بپزه، بعد اونطوری یکم سفت میشه. هم با یه چنگالی با یه چاقویی میتونید امتحان کنید. اگه مرغتون راحت کنده شد یعنی پخته. یه امتحانش هم میتونید بکنید الان برای مزه، که اگه ببینید نمک بیشتری لازم داره بهش اضافه کنید. نعنای خورد شده و ماست و یکم دیگه از اون پودر گرم ماسالا رو توی مرحله بهش اضافه میکنید. اگه دوست داشته باشید میتونید یکم دیگه فلفل یا پودر چیلی یا فلفل قرمز بهش اضافه کنید. برنج رو که از قبل شستیم و خوب آب کشیدیم الان به مرغ اضافه میکنیم. خب الان باید آب و نمک بهش اضافه کنید. راحت ترش اینه که نمک رو تو آب حل بکنید و بعد به قابلمه اضافه کنید. اول آب و نمک رو میریزیم دور قابلمه و بعدم وسط. مخلوط شیر و زعفرون هم که درست کردیم میریزیم روش. اون پیاز هم که از قبل نگه داشته بودیم اضافه میکنیم به روش. تمام سطحش میریزیم و یک کم دیگه نعنای خورد شده. خب در قابلمه رو میبندیم، میذاریم رو شعله ملایم رو به کم که برنجمون قشنگ بپزه. توی مرحله احتیاجی به هم زدن نیست. اگه دیدین که برنجتون هنوز نپخته میتونید یک کم دیگه آب جوش بهش اضافه کنید. خب غذامون آماده است. میخوایم با روشا هم امتحان کنیم. با دوغ خیلی خوشمزه میشه و مزای مخصوصی دارن هندیا، ولی ما با ماست خیار میخوریمش. خیلی هم خوشمزه است. بریم که امتحان کنیم. معمولا اینجوری میکنیم. خب روشن چطور بود؟ آره بود. امیدوارم که این غذا رو درست کنید، از خوردنش لذت ببرین. خیلی غذای ساده و خوشمزه‌ایه. لایک و سابسکرایب یادتون نره. ویدیو رو با فامیل دوستانتون شیر کنین. کامنت برامون بذارین، خیلی خوشحال میشیم. تا هفته بعد خداحافظ. اپیس. خب به خاطر تو تندش نکردم ما. دیدی؟ آره؟ کمک میکنی؟ من مدرسه‌ام. این غذا رو درست کردیم. روشا وقتی مدرسه بود الان اومده از مدرسه که با هم امتحان کنیم. تکنیکلی از پارک اومدم.